دوستان عزیزم سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز هم با شما هستم با یک ویدیو دیگه. به خیابان فردوسی تهران اومدیم تا برای شما یک ویدیو جذاب تهیه بکنیم. با من تا انتهای این ویدیو همراه باشید. خیابان فردوسی در دوران قاجار ساخته شد و حد فاصل میدان امام خمینی یا میدان توپخانه تا چهارراه استانبول، همین مسیر که الان در حال طی کردن اون هستیم، لوازم سفر و ماهیگیری و ماجراجویی به فروش میرسه. در چهارراه استانبول صرافی و بورس لباس و چند کافه و قهوه فروشی قدیمی قرار داره و تعدادی از جاهای دیدنی تهران در این منطقه واقع شده. از چهارراه استانبول تا میدان فردوسی هم فروشگاه‌های پوشاک چرم و عتیقه فروشی‌های ابتدای خیابان منوچهری قرار دارند. این خیابان در گذشته خیابان اعلادوله و پیش از آن خیابان امین‌السلطان نام داشت. خیابان فردوسی یکی از خیابان‌های تهران است که با قدم زدن در اون می‌توانیم تاریخچه معماری پایتخت را از دوران قاجار تا به امروز ببینیم. همونطور که مشاهده میکنید مغازه‌های فروش لوازم شکار و ماهیگیری در این قسمت از خیابون فردوسی وجود داره. دوستان عزیزم اگر تا الان کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً همین حالا سابسکرایب بکنید و دکمه زنگوله رو بزنید که اولین نفری باشید که از ویدیوهای جدید ما با خبر میشید. اگر ویدیو رو هم دوست داشتین لطفاً ویدیو رو لایک بکنید و برای ما کامنت بگذارید. ممنونم از حمایت های شما. ساختمان‌های قدیمی هم در تصاویر مشخص هستش.
هر چقدر به میدون توپخانه نزدیک میشیم مغازه ها تبدیل میشه به بورس لوازم برقی و در واقع مرکز اون که به اسم پشت شهرداری معروف هستش. به میدان توپخانه نزدیک میشیم و به قسمت فروش کنسول‌های بازی که به پشت شهرداری معروف هستش. دوستان عزیزم ممنونم که تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک بکنید و برای ما کامنت بگذارید. اگر اولین بار هم هست که یکی از ویدیوهای ما رو تماشا میکنید لطفا کانال رو سابسکرایب بکنید. ممنونم از همراهی شما. منتظر ویدیوهای جدید ما باشید.